سلام. چطوری؟ شب بخیر. خسته نباشید. سلامت باشین. خوش اومدین به اپیزود 365 خودکست. بالاخره ما تونستیم بعد از 7 سال برسونیم این رو به 365 اپیزود. اگر که شما بخواید میتونید از اپیزود 1 که تو رادیو جوان فکر کنم نه اپیزودهای دیگه اون آوردیم هیچ وقت این بار هیچ وقت مایگریتش نکردیم نه فکر کنم هست. تاسکو بدیم به فرزا. شب... نه هست. تو رو قرآن رادیو جوان میاره پایین. دست به رادیو جوان میاره پایین. ما یه ستون پنجم داریم واقعا انتحاری عمل میکنه. بلند میشم میبینم حساب بانکی رو هک کرده. مثلا میخواسته برای فامیلشون دایرکت دیپوزیتش میره به ایمیل دیگه. دایرکت دیپوزیت بکنه اکانت منو هک کرده. ما بالاخره تونستیم برسیم به 365 بعد از 7 سال. از اولش من واقعا شاید فکر نمی‌کردم 365 برسه. یعنی اینطوری بود که افتادم. من فکر می‌کردم رو 100 مثلا دیگه تموم میشه. نه ببین من حالا نمیدونم من فکر می‌کردم روی یک سال دیگه واقعا دیگه تهشه. واقعا؟ آره. من اصلا فکر نمی‌کردم تموم شه. من فکر می‌کردم دیگه اصلا یه جا برسه هیچ حرفی بشیم کنار هم هیچ حرفی نتونیم بزنیم. اگه اون چیز رو میخواستیم بریم اون رویه قبلی رو میخواستیم بریم که بیشتر حالا تاپیک سنترد بود یا شاید اگه تو ساختمونه من هنوز میخواستیم بریم ضبط کنیم اونم صد درصد یا UBC یا UBC الان متاسفانه نبودیم اگر که اونجا میخواستیم ضبط کنیم هممون به یه طرقی به هر حال خودمون رو از این دنیا ساقط کرده بودیم نبودیم دیگه ای بابا نه ولی من یاد صبح روزی که توی رادیو جوان داشت ریلیس میشد افتادم که امام من زنگ زد و گفت من نمیتونم آره هفته نیمه صبح بود و من نمیتونم بیاریمش پایین من خوب خوابیده بودم آره خواب یعنی ببین توپ میزدیم من خدا بیدار بعد یه سوال وقتی تو رادیو جوان ریلیس شد جای پادکست های دیگه نبود نه اولش آکشو نبود رادیو جوان قبلش نه. چیز بود دیگه ایرانیکن توی رادیو جوان سوالم اشتباه بود... گفتم خودکست رو توی پلتفرم های دیگه ریلیس نکرد تلگرام نه نه آره همین رادیو جوان بود اول و خب من یه سری عدد 6 7 تا اپیزود ضبط کرده بودیم بین خودمونیا چرخونده بودیم آره آره اونجا رو تو تلگرام من 6 7 تا رو من 7 6 ماه ببین من یادم از فوریه یا مارس شروع کردیم به ضبط کردن آگوست رفت رادیو جواب آره من خودم اکسایت شدم که 2017 بعد اینکه من دفاع کردم یه ذره بعدش شروع کردم ضبط کردن یه سری عددهایی که من دیدم از خودکست تو کجا جالب بود برام توی همه پلتفرم‌های صوتی خود پادکستی آها کجا داشتی می‌دیدی تو از روی اسپاتیفای انکر نه رو اون تو دیگه آقا من اینا رو عوض کنم به خدا میارتمون پایین من مطمئنم نیست مشکلات ما به خاطر فرق. نه این عددا رو که می‌بینم یاد عددهای رادیو جوان افتاده بودم دیگه خیلی رادیو جوان که یا نه بابا خیلی فاصله داره ما رادیو جوان بالا 60-70 هزار تا هر اپیزود ویو میگیره عددهای عجیبی بالا 100-100 خورده میرفتیم راحت میسلیدینگ عجیبی بود آره خیلی عدد دقیق آره خیلی هم زود به میلیون رسید مجموعه آره آره من خیلی امیدوار بودم که او مای گاد دیگه مثلا دیگه داریم میتره کنیم دیگه اینو آره خب... بعد ما چون اونجا هم شروع کرده بودیم نمیدونستم مثلا مزنده دستمون اومد یا دارم مثلا خارجی ها از من میپرسیدن همکار خارج مثلا ویوتون چهار گفتم مثلا 60 70 هزار بعد اینجوری میشدن آره مثلا آشنا بودن با این عدد مثلا آره. یوتیوب و 60-70 هزار خیلی زیاد آره. نه خب یه چیز دیگه ای که تو ذهن من مثلا اینجوری بود که چقدر خب... سوبر شروع کردیم چقدر استاتیک و یعنی شروع کردیم با جدی آره جدی خیلی جدی داریم تا حالا هفته های دیگه با فوش شروع میکنیم اینجا آره لح لح میزنه بگو که من بحثمون رو عوض کنم سمت نه من لح لح زدنش تو ذهنم اینجوری فکر میکردم چون اونجا ایرانی همه ایرانی هن برای همین ویو های زیادی داره میگه نه ولی بازم بعد تازه ویو ها رو هم به ما نمیدادن نگه یاسینه که ما با دریوزگی ویو ها رو تو از سایت میکشیدیم پایین تو چیز رستش خودت یه سنو آره ما میخواستیم به بکند دسترسی داشته باشیم ولی خب خب باید یه چیزی به تو بده ببینی ویو چقدر دیگه هر اپیزود نوشته دیگه برو برنامه داش پروگراماتیکی آره. بفرمایید ولی نزدیک بودیم به اینکه به داشبوردشون دسترسی داشته باشیم خیلی فاصله نداشتیم میتونستیم برسیم نمیدونم چی شد پیشنهاداتی شد میخواستیم میشد آره آره
عجب. ولی خب ای بابا الان یعنی با دیس رادیو جام شروع کردیم. نه آقا ما با اونجا شروع کردیم. آره اصلا تجربه پادکست داشتن رو اونجا شروع کردیم. من نمیدونم واقعا اگه جای دیگه شروع میکردیم، اگه اون اعداد مثلا روی 10 تا دونه بود کیپ میگرفت وجو هاف کانتینیود. نه ولی آخه فیدبک هم میگرفتیم، یعنی مثلا خیلی مینیمال دیگه، نسبت 60,000 تا اصلا تو فیدبک نمیگیری. آره دیگه تا یه مدت اینجوری بود که این چه چرندی تقریبا همه دنبال آهنگ بودن. آره نه میگم اگه اونجا مثلا واقعا اتنشن رو نمیگرفت شاید ما هم اونطوری ادامه سه تا نره خر نشستید چی میگید. آره یه بنده خدایی خیلی با مسیج زده بود همون اوایل، میگفتش که من حجم اینترنتمو مصرف کردم که شما سه تا گوش بدم. خیلی بدتر هم این حرف رو من شنیدم. نه آخه بدتر شد چهار تا. آخه میدونی اون موقع پادکست توی اون در واقع پلتفرم رادیو جوان کاملا یه معنای دیگه داشت. آره. ما داشتیم آهنگ نوع دیگه ای. آره چیز نوع دیگه ای از کلمه رو استفاده میکردیم، ولی خب حق داشتن دیگه، اون موقع نبود و نشیده بودن، شاید به عنوان پادکست نبود، به عنوان برنامه رادیویی بود هر چیزی که بود قبل از اون، ولی توی خود رادیو جوان ایرانی کم بود دیگه، که خیلی هم باحال بود و خیلی هم حیف شد. آره سلام به همشون، اسمشون دیگه یادم رفته، ولی خب خیلی قدیمیه ایرانی کن. من استرالیا بودم فکر کنم گوش میدادم، ولی با آلبود کانسپت پایونیرن. چه خبر؟ هفته هاتون چطور بوده؟ چی کاره کردین؟ فراد تو میخوای در مورد الیفنت این ده روم صحبت بکنی؟ چند تا الیفنت داریم فکر کنم؟ حالا شما در مورد اولیش رو صورتتون صحبت بکنی. به خدا شکر سریعا پوست انداختیم و رفتیم وارد. گفتم چی انداختیم؟ پوست. ایشون مثل مار پوست انداختن اینکی. آره خب برای تا به حال با اینک نبود. نه هیچ وقت، هیچ وقت. من اصلا جمعای خودی هم با اینک سخت. آره به من هم مثلا یه 6 سالی طول کشید تا اینک شمید. به عینک و به هر کسی نشونه. آره دیگه ببینید شما چقدر خودمونی این که سر اپیزود انیورسری براتون عینکش پوشیده تا بتونیم منت بذاریم سر این اپیزود. بگو حالا تا هم برسم چی چی دیدی؟ اون ویدیوها رو دیدی؟ تلویزیون فرانسه آدمایی که خنده های عجیب دارن. آره همه رو نشونده که فرهاد الان اونجوری خندید. جدی خیلی خنده های عجیبیه. بچه ها اینا بگم یه سری جوک آماده که میخواین همینطوری فقط بگین؟ نه نه ما صبر کن بابا زوده. برنامه چی برای این شما همینطور چند دور بگین من لابلاش یکی میگم. خب من اینک زمین کم به چشمام استراحت بدم، یه چند هفته یکم چشمام آرامش بگیره. آرامش فکر کنم نزدیک 14 ساله که دارم 13 ساله دارم لنز میزنم هر روز. آ 13 سال 13 از 22 خیلی زیاده. آره ولی خیلی خوب بوده تا حالا. بعد میدونی که فرهاد هیچ میخوای اصلا رعایت نمیکنه وقتی لنز میذاره. مثلا چیو بر رعایت کنه؟ مثلا دست با لنز تمیز بخوابه. باشه. آره با لنز نخوابی شب دوش هر کاری که میگن نکنید ایشون انجام میده. به آتیش نزدیک نشیم. اون تولد تو بود داشت یکیش تقریبا آب میشد. خیلی با آتیش نزدیک شده بودن. Anyways بله میفهمید. فقط میخوای استراحت بدیم الان راضی از اصلا نه چرا هی کثیف میشه بخار میکنه الان پر دو مثلا نمیدونم لنز بخار دیگه ماسک چسبیده به چسبیده به همه جا رو میبینی این دور از تو اذیت میشی لنز منظورش بود فکر نه ماسک میزدن بخار میکرد. آره آره اینکه بعد تو هوای ونکوور اونم خیلی مثلا از این بارون ریزا بیاد بارون میاد اذیت میکنه البته خب خیلی اینکی هن. آره ولی من نه ولی آخه تو وقتی یه مدت خیلی زمان زیادی و بهش عادت نداری. آره ولی همه هم به من میرسن میگن چطور میتونستی لنز بزنی و چشات اذیت نمیشد و اینا، همه با اون لنزای سفت که قبلا بود مقایسه میکردم. ولی اینا لنزای خیلی نرم و یادمه تو لنز سفارش میدادی یه بار مصرف میومد برات یه همچین کاری. نه من یه بار مصرف نمیگرفتم، بقیه بچه ها یه بار مصرف. آره هست یه روزه میذارم، یک ماه دو هفته یه بار. نه ولی یه روز نبود و پروسه گرونی هم هست. آره آره چقدر مال تو چقدر طول میگه بود؟ دو هفته یه بار. دو هفته یه بار هر شب بشوری تمیز کنی
بعد یکم میکروبی باشه هوا جمع میشه تو چشمت، اصلا افتضاح. کارهای مختلفی میشه باش کرد و نکرد. حمام میرم، همه کاری من باش میکرد. ولی نباید بکنی هیچ. نه حمام نمیتونی بری، استخر نمیتونی بعد دست بکنی چشه در بیارینو. آره. با خیلی ستمه شبا مثلا وسط خواب مثلا. ولی چی؟ با اون چشما میگم هیچی رم نمیبینی هیچی تو اون همون برایشون پیداست. دو لول داشت. آره خوب میفهمونیم. ولی خیلی چشام ضعیفن دیگه. شما چه خبر؟ شما هفتهتون چطور بوده؟ من بعد نبود، من درگیر کار دیگه. اصلا هر موقع باهات صحبت میکنیم من درگیر کار عجیب و زیاد و آره. حالا قبل کار من هفته پیش تصادفی کردم، اولین بار تو کانادا. نه بابا هیچی نگفتی. نه خیلی ملو بود. زنگ زدم بعدش از فرهاد پرسیدم باید چیکار میکردیم. الان علی از خر میره در میاره جا شد. این جورجیا بیوت هست، بیوت به سمت پایین. این یه بکلی داره، خب دقیقا پشت خونه قبل. آره خب من از این بکلیه میخواستم برم این یکی بکلیه، رسیدم سر چهار راه استوب کردم. بله وایستادم قشنگ مطمئن شدم هیچ ماشینی نیست. با حرکت کردم اینجوری، داشتم از عرض خیابون رد میشدم که برم تو اون یکی بکلی، ماشینی که این ور رو به جنوب بود دند عقب گرفت، بوق زدم وای نستاد، اومد تو در من. اومد. آره بعد اینجوری پیاده شدیم و اینا. بعد یارو شروع که حرف زدن، مثلا رفت جلوتر پارک کرد، اومد شروع که با من حرف زدن. کجایی؟ همین. بعد من نمیفهمیدم این چی میگه. بعد اول مثلا یه لحظه شکم، گفتم خب من الان احتمالاً استراب دارم، ضربان قلبم بالا اینا، من این نمیفهمم این داره چی میگه. بعدم نه این اصلا زبانش انگلیسی نیست. گفتم چی میگی؟ بعد عذرخواهی کرد، سوئیچ کرد رو انگلیسی. یارو اومده و انقدر هول شده بود، زده بود زبان مادری دیگه. آره داشت اسپانیایی صحبت میکرد. تو هم با فارسی حرف زدی باش. آره داشت اسپانیایی صحبت میکرد و اینا. بعد سوئیچ کرد روی یارو فکر کن چی بود. آره. ماشینش ببخشید اون آودی بود. این آودی ها همیشه میزنه چیز. آره ماشین. آره یه لغتی نمیشه گفت. بله خب بعد مقصر شناخته شد احیانا دیگه. همین بعد اینجوری میکنه، میگه که تو وقتی خطش زرده نباید اینور بری اونور. خب من اینجوریام که خیلی طرفش منطقی نبود. گفتم نه مثلا همه میرن و اینجوری. آره منم دیدم میرن ولی نباید اینجوری باشه. خلاص گفت ولی اوکی مثلا بخوای مدارکو جابجا میکنیم و اینا. 100 درصد میخوام. بعد میخوام. رفت مدارک اصلا دیدی و عصبانی شد. 100 درصد میخوام. آره رفت مدارکو آورد و شروع کردیم عکس گرفتن. یه ذره آروم شد. بعد عذرخواهی کرد گفت ببخشید مثلا من حواسم نبود و تو من خدا دندقه میگیرید. آره حتما با آینه رو نگاه کنید دیگه. یهو خلاف جهت دندقه اومد تو در و اینا. بعد دیگه هیچی، عکس گرفتیم از مدارک هم دیگه. درو دال کرد. آره رفت تو. بابا دال اینو سپر میگه دیگه. زد درو دال. بعد آره من اون تصادف نکرده بودم، من نکرده بودم تا حالا، اصلا نمیدونستم چه جوریه. بعد زنگ زدم به فرهاد و گفت آره کار درست بود، همین کارو برمی کردی. آره تقریبا همین کار دیگه. آره رفت هم کردی آنلاین. رفتم آنلاین کلیم کردم ولی خبری نیست. یه رپ دادن به پرونده ولی هیچ. ولی عکس گرفتم از صحنه، بعد فلش زدم که من از این ور به این ور میرفتم، این داشت از این ور به این ور میومد، عکس از در. یه موشن گرافی هم بود. آره همه توضیح هم دادم و یه وایس اوور هم میذاشت. ناو ناو آره عکس آی پروسید فورورد. آره دیس گای پکس اپ تو می. این از هفته پیش. خب پس تو الان درگیر ماشین برای درست کردن ماشین فعلا کاری نکردی؟ فقط اونجوری فکر کنم. آره فکر کنم دست نزن اصلا، چون یه گوشش هم خورده بود چند سال دنبال این بود که آقا خب این دوباره همه رو بده با هم درست کنن، من هم گیری بکنم. آره دیگه این با چیزش معلوم شد، قاعدتا باید اون مقصر باشه دیگه. این معلوم شد میبریم میریم. فرهاد هم یه بار این تصادف کرده. همین بله دنده عقب زده به یکی. آها تو دنده عقب منم زدم و مقصر شد. پس فکر کنم اونم مقصر بشه. آره اصلا خیابون خلاف جهان. بعد من دیدم هیچ ماشینی نبود، داشتم میرفتم یارو من به اونی که زدم پارک کرده بود. بریم ماهی شب داشتم از خونه یکی از فامیلامون برمیگشتم بالای کپیلانو ببین تاریک ترین جاهای نورتفند توی تهش بود. آره اونجا بود. بعد یه بارون خیلی عجیب هم داشت میومد. ما موقع یه هوندا سیویک داشتیم، من توی داشتم بک اوت میکردم، یه ماشینه بود مشکی و اصلا نمیدیدمش، یعنی اصلا هیچ جوره توی دید دوربین هم نداشت ماشین. نه کلا مشکی بود اون یه تیکه. انقدر رفتم تا خورد صدا داد و چه آروم میرفتیم مثلا با سرعت 1 کیلومتر. شاید نه حالا یه ذره مثلا شاید سرعت 5 کیلومتر داشتم میرفتم، ولی قشنگ خوردم بین دو تا در، واقعا درا رو دال کردم. بعد چی شد؟ مقصر شدم. خودم رفتم. نه
آقا شناختی؟ آره من هیچ مقصر شدم، بعدم پولی یارم داد، یعنی بیمه داد دیگه. ولی اون ضربه‌ای که به بیمه میزنه اون موقع خیلی بدتر از الان بود. آره. ولی خب هیته بیمه بیشتر خیلی چیزه، تصادف خیلی. اون روز اتفاقا داشتم به سپر میگفتم، گفتم واقعا حوصله تصادف رو نداره، یعنی و تاثیر روحی هم آره میذاره اون بده. اصلا آفرید گفتم اصلا چیزه، مالیشو بی خیال شو، مالیش که هر کاری تو الان بکنی یه ضرر مالی میبینی، ضرر روحیه رو من نمیتونم آره. قبول بکنم، خیلی اذیتت میکنه. تو مثلا واقعا تو 48 ساعت فقط داری به تصادف فکر میکنی دیگه، که من چجوری میتونستم آیا من دیدمش مثلا اون لحظه؟ آره دیدم. مثلا تو ذهن خودت شروع میکنی نشخوار کردن، آره دیدمش، بعد میگی نه، بعد سعی میکنی خودت کانوینس بکنی. خیلی شوخ فوشه بس قزم پاک رفت. آره شیلنگ قدیم. آره. عرفو تو چطور بودی؟ هوا چطور؟ یا هوا هفته چطور بوده؟ ما از ایران مهمون داشتیم خانواده و آره مهمونداری و اینها و کار کارم کار مثل همیشه جملت فعل نداشتی و کار مثلا مشغول این کار بودم. کاری که دفعه پیش گفتید در آره صحبت کردین بهم زنگ زد گفت بهت نمیدیم، دادیم به یکی دیگه کارو. چی؟ کاری که مصاحبه کردم براش. آره مصاحبه کردیم ولی ولی گفت حالا میتونیم صحبت کنیم در مورد کارهای دیگه. گفتم ها این شو به بندری. اون خانومی که اضافه شد به تماسمون توی اینترویو که من نمیدونستم ایشون رئیسه مثلا صد بالا بله. از من خوشش اومد. دوباره حبیب شد. وای اصلا نمیتونم درک بکنم. از شما خوشش اومد؟ آره گفتم چه جوری از من خوشش اومده؟ گفت جواباتو دوست داشت و کیوت بودی. آره جوابی دادی بانمک شدی؟ خود این رفت اونجا چیزی گفتی؟ اولشو خب اولشو بانمک من کلن تو میتینگ های کاریش سعیم اینه که اولش یه چرتی بگم، جدی میگم سیگنیچرشه مثلا چی؟ مثلا نه مثلا. ولی بعدشو دیگه جدی حرف میزنی. آره دیگه بعدش خیلی درای کار و این چیزا میشیم دیگه. درای میشه. ولی آره اونم فکر کنم اون اتاقی که نشسته بودم اینترویو داشتم میدادم تو آفیس بودم، خیلی سرد بود. یه چیزی در مورد سرما گفتی؟ گفتم اولین کاری که بکنم این رولو بگیرم اینه که اینجا رو گرم کنم. مسخره بازی میذارم همه تون رو بعد انتخابات مجلس هست فرضه تازه رو میاد. آره من چند هفته پیش بهش گفتم، گفتم واقعا درصد نمکت از مثلا چند وقت پیش خیلی بیشتر شد. نه بوده نمک رو نمی کرده. نه نبوده، من احساس میکنم جدیدن خیس خورده نمکاش زده بیرون. نمیدونم من احساس میکنم شکوفا شد. Depression does wonders. آدم نه من یادم من اون موقع حالا خیلی نمیشناختمش، یادم الان میشناسیش فکر میکنی بیشتر از چیزایی که الان رو میکنه. اون مهمونی های سال نو که ایمان میگرفت یادم پیش ایمان وایستاده بودم. چه مهمونی؟ من زود رفته بودم دیگه. بعد همون مهمونی که خیلی هم مهمونی شد. بعد فرزاد اومد خیلی مثلا با لباس خوب و اینا، با مثلا هر کی میومد چه مثلا این مشروب چیزی می آورد، اومد یهو دست کردن توی کت و اینقدر لواشک در آوردن و با یه اسم خیلی جالبی به تو داد. آره برای من مهاجر جالب مثلا من مهاجر خب میدونستم که خیلی قرار شهروندای اینجا اینقدر آدم های فانی هست. اون موقع آخه واقعا نبود تو سطح شهر دیگه جزو اسکرس. بعد از ریال بود لواشک دستساز مادر بزرگ برده بودم. مادر خیلی خوب بود. آره همش رو خوردم. آه ببین همش خورد. لیست سری حسم داشت؟ حسه یادم نمیاد. مثلا اون نه بعض وقتی سری حسه چیش میمونه رندو داریم در مورد 2017 صحبت میکنیم. آره 18 یه تحچین پخته بود ایمان توی یکی از این مهمونی ها. ایمان؟ بله ایشون. آره. بعد من بعدش حالا بره خودم باشه. حالا آقا بذار من همینجا بگم اینو خواهرم پخته بود. حالا گوش میده میاد حالا ما رو تو گروه خانوادگی سرویس میکنن ایمان کودتا ایمان فلان چیزو. پس من سالها همه هم میخوان سری برن یه کانال یوتیوب بذارن منو اکسپوز کنن.
این الان دیگه کافی که چون من بعدش اینجوری بود. یعنی شما الان یه تیمید کسایی که میخواین من رو اکسپوز کنید، میشه همدیگر رو پیدا کنید با هم یه چنل اسوسییشن بزنه، یه دونه نام پروفیت بزنید که سپرم جوین یه درفتم خیلی عجیبی داره جوکای داخلی. نه من بعد اون تجینه ناراحت شده بودم ای بابا من چجوری بتونم مثل ایمان تجینه درست کنم. اون کیه من نبودم؟ چرا بودی؟ ولی همه رو تو بودی. پس حالا فهمیدم که چی شده. آره اونو خواهرم درست کرده بود. ای خدا نوشرتونم. آره خلاصه گفتم بگم چون که یه جورایی مثلا همه دیگه دارن پادکست گوش میدن تو خانه. حال میداد مهمونی قوی بود. همین من از کرونا یکی از ناراحتیام از کرونا این بود که مهمونای ایمان دیگه مهمونی نمیگرفت. یادش بخیر. روزای خوبی بود. برمیگرد. خیلی آدم پایینی هستی. کارون دیروز دیشب گفتی که یه ایده داد که ما یه سری داد جوک در بیاریم. آره و نه البته چیز هنوز زوده. آره. شد داد جوک خیلی آخه همه خیلی محجوب من فکرم ندارم مثلا داریم حرف بزنیم پیدا میکنم دو تا دارن دیگه خواهی ندارن. اگه ساپورت نگیری چیز میشه بد میشه جا؟ نه جوکی بود که قبلش گفت سگی کارون دیگه چیز کرده جونه. چی میخواستم؟ آها ما هفته پیش یه وایسی گذاشتی تو آره من در مورد گروه میخواست صحبت بکنید همین دیگه بذار حالا بطرش ولوله به پا میکنید پیگیری هم بکنید. برای چی؟ چون من دیدم یه سری فوش رو داشتی میخوردید عکس گروه رو گفتی عکس بفرستن بعد رفته بودید آخر کار خودتو کرده بودی. نه خب اون عکسی که بیشترین لایک رو گرفت ما گذاشتیم تو گروه تو پروفایل. ای پس چرا داشتی فوش می‌دادی؟ خب زمانی یه سری آدم مخالف بودن ما همیشه بوده. ما همیشه پس درست کار کردیم. بله دموکراسی بوده. نه من هر از گاهی میرم اونجا یه سری صحبت ها میکنم یه سری ولوله به پا میکنم تو گروه که بین خودشون اکتیف باشن دیگه. هفته پیش من یه صبحی بلند شدم مثل این که یه دوستی اومده بود یه سری بعد ویرا گفته بود به اعضای گروه، کسی هم نبوده اینو بندازتش بیرون، یعنی ادمینی نداشت دیگه اون گروه دیگه. موقعی که من رسیدم علی اصغر رو به ادمینی برگزیدم و اون شمشیر ادمنستریشن رو دادم بهش و گفتم که ما به یه ادمین بانو هم احتمالا نیاز داریم برای این گروه و دوستان میتونن اپلیکیشن های خودشون رو بذارن که توی یک سال آینده یه در واقع انتخابات خواستیم برگزار بکنیم در پی انتخابات اخیر. کالته داره جور میشه. بله گفتم که عکس انتخاباتی بگیرید، شعار انتخاباتی داشته باشید و کارهایی که توی یک سال آینده برای گروه میخواین انجام بدید رو بگید و بعدا ما رای گیری میکنیم بین خودمون چهارتا و یکی رو برمیگزینیم. حالا الان باید دنبالشون پس چرا پسر هم دارن درست میکنن دیگه. حالا بذارش من دیگه چیزی نگفتم، حالا شما بذار انجام بدن دیگه برابری خدا. آره برابریه. حالا شاید دیدی یه پسر انتخاب کردیم، شاید واقعا بانوی برگزیده ای نبود، یه پسر شایسته سالاریه، یکی مثل از علی اصغر اومد. آخه قولایی که دادن یه علی اصغر دیگه هم هست اون گروه، یه آره. کارون دیگه هم هست. حالا کارون هست؟ آره بابا یه کارون هست. بگو بیا جلو. اولین باری که به پیام شده دیدم فکر کردم تویی، گفتم امکانه با اکانت خودش. آره شب با اکانت خودش اینقدر پرته ما فکر نمی کنیم اینقدر احتمال اتفاق کمه. شب خودشه. آره شب واقعا خودشه. آره. تو میتونم بپرسم تو چی کار کردی با گروه؟ من مثلا یه روز صبح پا شدی آقا دیگه جوابی هم ندادی نسبت به اون کار. فرضا همین دیگه میاد سر کار. نگفتم جواب وایس تو ندادم. عالیه ممنون. گفتی ولی من نگفتم. من قبلا گفته بودم که دیده بودم تو بعضی از گروه ها مثلا دیسکورد هست که قسمت بندی میتونه بکنی. بله. توی تلگرام اسمش هست تاپیکس، اسم اون فیچر. بله. اینه که یه گروه کاتگوریه. آره قسمت قسمت میکنی که صحبت توی همون تاپیکا بچرخه. آها خب ساب تلگرامه. آره. بعد من پرسیدم از بچه‌ها، گفتن که بعضی گفتن خوبه بعضی گفتن بده. بعد علی اصغر که رفت به برگزیده شد باش صحبت کردم، آره بهش مسیج زدم گفتم تو کی ادمین شدی؟ نمیدونستم. بله بله گفت آره یه شبی بود که من دیگه ادمین شدم. بله. تبریک بهشون گفتم اینا.
گفت که خوبه اینو بزنیم واسه این کار انتخابات و اینا. از الان علی اصغر ایده هم داره. من ازش خواستم. آه شما خواستم. بله خب. اشتباه نشه. و حالا زدیم. خیلی دوست ندارن دیگه چون قبلا کاش از علی اصغر هم شعار تبلیغاتیشو میگرفت. یه حالت لینیری بود. همه مسیج میزدن تو گروه. خب نبود همونطوری؟ خیلی گم بود. ببین من میرفتم میشم میدیدم مثلا نوشته 1.5 کی. آره منم تعداد کی زیاد دیدم ولی ربط پیدا نمی‌کنم. برای اینکه بتونم هم این تاپیک رو انیبل کنم اینجا بله پلات تویستشه. بله اون کانکشنی که بین کانال خودکست بود و این گروه رو باید دیسکانکت میکردم ولی یعنی این دوتا دیگه به هم کانکت نیستن و دیگه هم نیستن چی؟ نه دیگه نمیتونی گروهی داشته باشی که تاپیکس داشته باشه. خب من الان تو گروه نیستم پس. چرا هستی؟ چرا هستی؟ من اصلا توی مطمئنی؟ بله ندارم دیگه توی مسیجام نیست. نه چرا من چیزش کردم اون بالا عکس تو که تو اکانت من نمیتونی پین کنی که نه تو اکانت اکانت آره اوکی متوجه شدم. جالبه اتفاق انتخابات اپیزود جالبه خوبه گروه بندی چه جوریه. خب دیگه چه خبر دیگه میخواد از امروز خودم براتون از هر روز خود دوست داری برامون بگو. امروز من قبل اینکه بیام داشتم حساب میکردم بالای 6 ساعت هم تو میتینگ بودم. عجب میتینگ زیاد. بعد قبلش برای بچه ها توضیح دادم یه میتینگ ظهر رفته بودیم با یه شرکت دیگه بود و یه خیلی طولانی شده بود. بعد بله. تعداد آدم ها زیاد بود. بعد ما هم خب اکثر آدم ها رو نمیشناختیم. یه فضای جدیدی بود. رو دروسی خاصی سنگین شده بود چون اونا هم هست که از چند تا تیم مختلف بودن. خود اونا نمیدونستن چی میخوان. ما هم که خب اصلا نمیدونستیم اونا چی میخوان. بعد یه ذره صحبت‌های بالا پایی میشد اینا. یه تیکه از میتینگ من قرار بود ارائه بدم یه چیزی رو. بعد. یه کاری که مثلا قبلا کرده بودیم که حدس میزدیم مرتبط باشه. از قبل مثلا منیجر به من گفته بود که آماده باشه چون مثلا وسط میری ارائه می. بعد دیگه داشت به اون سمتی میرفتش که من قرار بود ارائه بدم و دیگه من میزو دادم بالا. سرپا وایسم شروع کردم ارائه دادم. اینگه چی دیگه میز رو زدم زیر میز رو. آره یه میز رو دادم بالا. سر پوکه وایس دادم دو تا نکته رو متوجه شدم که دیدم من از دوبر دستشویی دارم زیاد. ولی منتظر اینجاش بودم نمیدونستم میخواد چه جوری بگه. بعد زیاد واسه نشستی نمیفهمی دیگه. سر پوکه وایسی جاذبه چیز میکنی اوه بذار دوباره بشینم کاش سمر نشه. بعد نوبت هم نمیشد. یعنی مثلا منیجر میگه خب بیا صحبت کن. بعد یکی یه سوال میپرسی دوباره مثلا 20 نفر هم آدمه دیگه. هر کی مثلا یه دریوری میگفت و میپریدن تو وسط هم واسه دوربین میشه خاموش کرد نه؟ آره دوربین رو من خاموش روشن میکردم. بعد مثلا میک میزده سوئز میک میزده موقعی که خاموش بوده چی کار یه ذره استرچ میکردم یه ذره جا میداده خاموش میداده. خب. بعد به اینجا خط نشد. من یه چند هفته که سینوسم هم مشکل پیدا کرد دماغم هم گرفت. آه پس شدی از سه جا. آره از سه طرف تحت فشار بودم. نوبت هم نمیشد. چی؟ نه ایشون گفتن کاش از سه جا نشه شدن. گفتم شد سه جا. بعد دیگه هیچی بالاخره نوبت هم شد و شروع کردم چیز کردم وسط یکی سوال پرسی دوباره بحث منحرف شد و رفت و اومد و اینا. دیگه اصلا یه روبم بیشتر از اون دو ساعتی که از اول تایم داده بودن طول کشید و قرار شد آخر برن اونا با خودشون صحبت کنن ما هم با خودمون صحبت کنیم که ببینیم چیکار کنیم. همین شد که کارون قبل اومدن اینجا مدوش دوشی بگیره پس همون دیرتر داریم شروع میکنم. میتینگ تموم شد من سریع رفتم نشسته بودم. بله که منیجرم به گوشیم زنگ زد. بعد دیدیم مثلا تو دستشویم صدا اکو میشه و اینا. سریع بلند شدم فنو خاموش کردم جواب منیجرمو دادم تو دستشویی. میدونی بعد تو چه حالتی بودی؟ کار کنی و در رو وا کنی اکو کمتر میشه دیگه کارش نمیشد کرد دیگه. بعد وایسای تلفن جواب داد. نه نشسته نمیشد وایس. من تا حالا توی موقعیت بودم بگم چیکار کردم چون چی دارید میگید شما؟ چون فن دستشویی روشن بود اون موقعی که من توی موقعیت بودم. بعد همینجوری تلفن داره زنگ میخوره گرفتم دستم نشستم. خیلی بده دیگه نه نباید گفت ولی میگم آفتابه رو برداشتم اینجوری شدم
بزنم به سویچ فنو خاموش کنم. خب بلند میشدی؟ نمیتونی. نه نمیتونی بعد زخم شما که باید بهتره من بدونی. اوی آقا this episode is going to shit bro. We gotta end this. تا زمین جوکای من برسیم. چرا دارید این کار میکنی؟ چرا دارید با آبرو خودمون بازی میکنی؟ چی کار کنم؟ اصلا ما داشتیم دیگه اوج جمعش کنید بس دیگه. زندگی ما که هیجان هیجانش همین چیز هست دیگه. مثلا لب مرز رفتم دستشویی با مثلا ملت میرن چرا حالا اسکی میره یا 18 متر میپره من داش میریختم اسکی دستتو فقط مورد این فصل اسکی و اینا هیچ کدوم شما دوتا نه من که خدای پام نمیتونم آخه بسته بود میدونی که سایپرس نه چند روز خوب برف آره توی مثلا یه هفته پیش فقط باز شده ولی قبلش آره آره کل فصل تعطیل همین سایپرس 45 سانت برف اومد توی یه شب آره خوب دوستم رفت اصلا اشغال همون چند شب پیش بود. ببین من اینجا یه چیز جالب متوجه شدم این خونه جدید من یه ذره ارتفاعش بالاتر از خونه قبلی است یعنی بله. بیشتر توی کوهه بله. اینجا صبح برف میاد اخی آخر امروز هم اصلا نمیدونم چیه داستانش بله. صبح مثلا من هر روز صبحی که مثلا قرار روز بارونی باشه صبحش که بلند میشم 6 و 7 اینا داره برف میاد بابا چند شب پیش تو یه عکس فرستادی اتوبان برف بود اون جایی که من بودم اصلا هیچی نبود برف هم نبود آره شهر هر تیکش یه سازی میزنه چجوری اونقدر برف بود تو اتوبان مثلا صبحش هیچ خبری نبود اتوبان برنابی سمت برنابی خیلی همیشه برنابی اسمش چیه؟ برنز جدی؟ برنز خیلی همیشه هم برف زیاده میاد هم بارون تو هایوهی که بریم متوجه میشه یه تیکه شما کلاغ زیاد رد میشه همون بله بله همون قسمت آره اونجا جن زده است نه من تو ردیت خوندم در موردش مثل اینکه اینجا قبلا یه جنگلی بوده که این کلاغ اونجا خونه داشتن لونه داشتن بعد دیگه دیولوپمنت میشه میگن بیان یه کاسکو بسازیم مثلا اونجا بعد اینا دیگه نرفتن از این منطقه این خیلی دارکه دیگه هستن دیگه آره. یادشون نمیره نه کلاغ چی یادش میره چرا آقا کلاغ همه چی یادش من خب ولی الان رسما لونه ندارن میرن روبروی مک‌دونالد میشینن سیمای برق اونجا رو دیدید پر چیز همیشه هم از این ور به اون ور اتوبان اصلا یه ذره مثلا شب‌تر طرفای یوسف زمانی مینا بیا آره روز زمین آره کنار جام دیگه اونجا با هم بله که من بعد کار مهمونتون کردم بله یادشه هر شب که میخوابه میگه خیالش راحته یه عمر رو پیش 50 دلار اینا رو مهمون ولی به عنوان کسی که از پرنده میترسه خیلی اون صحنه ترسناکه آره من به عنوان کسی که از پرنده نمیترسم اون صحنه هفته پیش اون موقعی که تو زنگ زدی چیزو تعریف کنی تصادف تعریف کنی من زیر همین کلاغا بودم داشتم میرفتم خواستگاه زیر خب به سلامتی خیلی وحشتناک در مورد پارکینگ اون کاسکو چیزی بگم بگو از تو ردیت دیدم بعد نمیدونم اون ردیت میری مطلب میخونی خیلی دوست دارم آره ولی کارمام کمه فعالیت میکنم بله بعد تو فعالیت میکنی ها جز آپلودرهای قهار نه من که الان نمیرم ولی اون موقعی که میرفتم نه هیچ فعالیتی بفهم توی اون کاسکویی که ویدیو تسلاشو گذاشته بود این دوربینای اطراف ماشین هست که فیلم میگیره اگه کسی نزدیک بشه یا ضربه ببینه یارو اومده بود دور تا دور ماشینو خط کشیده خط میکشید با کلید کلید چرا این کار نمیدونم یه سری سادیسم دارن من دیدم اینا رو ایو بعد حالا این همه ماشین طرف خوردی بله زخم خوردی ازش نه دیدم بله؟ رو ماشین کسی بله؟ این کارو کرد بله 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 طرف با تسلا هم این کارو کرده بود میدونی آخه هیت نسبت به تسلا زیاده دیگه خب آخه دوربین داره کل ماشین هیت به تسلا زیاده تسلا زیاده خیلی آله. اتفاق واسه تسلا میفته چرا جمعی ماشینا صفر میزنن اونایی که مثلا گس ماشین گس دوست دارن دیوونه هاشون میان تسلا رو ماشین دیزل بازا و خیلی با اخر باشی این دوربین اوکیه بله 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 حالا شاید که شنونده های ما این کارو میکنی خیلی وقت خر باشی شد واقعا حالا به این فکر کردید که از شنونده های ما بله چی؟ امکان داره آدم های مختلفی تو شنونده هم باشن بله این که 100% درسته یعنی مثلا دوز و قاچاقچی آره، هم هستن آره مثلا... اگه واقعا دوز و قاچاقچی هستیم بگین دیگه بهمون بگین ما مثلا دوزیم من اینو... ما میپرسیم شما چجوری دوزی میکنیم ما برامون جذاب بدونیم اینو یه مدت به
پادکست چیز که گوش میدادم کریستلیا یه بار اینو داشت میگفت، گفت من مطمئنم تو شنونده هم قاتل و متجاوز و همه چیز دارم. قاتل و مطمئن نیستم به ما گوش بده. نمیدونیم. آه نمیشه به چارتا بچه قتل غیر همچی. قتل غیر همچی. نه قتل غیر همچی. آره نه ولی قاتل معمولی فکر. خیانتکار مثلا آدم خیانتکار دروغگوی زیاد. دروغگوی زیاد احتمالاً یه چند تایی گوش بده. یاد کینگ رام افتادم، یه اپیزوداش یکی رو برده بود طرف از مرز آدم رد میکرد، قاچاقی، بعد صداشو عوض کرده بود. البته انسان که نه دیگه، فقط قاچاقچی انسانه اونا؟ قاچاقچی انسان بود. نه کسی که از مرز فقط ردت میکنه دیگه کاری با نداره. بکنم دیگه. چی قاچاقچی انسان همه یه چیز آره نه اون یه چیز سکس ترافیکینگ یه چیز دیگه است. ولی آره همه چی رو مراحلش رو میگفت. بس صداش هم عوض کرده بود، خیلی خوفناک بود که ایرانی. حالا ما باشیم یارو رو میاریم صداش رو عوض میکنیم، بعد یه استوری میگیم میذاریم همه میبینیم صداش هم آدم بر صداش هم رگباری فالوشه تکش هم میکنیم یارو رو. اینه که بعده آقای الان که ما اینو ضبط میکنیم یک روز قبل از روز جهانی زنه، ما یه تلاش مذبوحانه‌ای داشتیم که یه اپیزود ویژه بریم طبق روال چند سال گذشته، حالا پس و پیش پارسال رفتیم بله. سال قبلش یه چند باری رفتیم ولی نتونستیم مهمان در واقع جور کنیم، ولی حالا الان هم که پخش میشه یه هفته گذشته ازش، ولی خب روز جهانی زن مبارک، امیدواریم که اون داره عدسن میگیره قیافم یه جوری نه میدونم امیدواریم که اون حرکتی که حالا پارسال توی ایران شروع شد، انقلاب زن زندگی آزادی، در آینده نه چندان دور که ما ببینیم هممون به نتیجه برسه دیگه. واقعا گفت هفته دیگه این اپیزود میاد، یاده اپیزود هفته دیگه که... آره دیگه هفته دیگه کدوم هفته دیگه چی؟ نه موقعی که اینو میشنون دیگه اومده دیگه. آره آره خب گفت خب الان که دارید میشنم هفته پیشش میزنم. من یاد فردا افتادم که قراره اپیزود هفته پیش هم بیاد، فردا امشب اینسپشنه. آه خب و نمیدونم اون اپیزود قرار نه اکسایتد که نمیدونم چه برخوردی میشه با اون حرفایی که زدم. چه حرفایی زدی؟ همون تاپیکی که گفتم در موردش نبودیم. حرف بعدی تجربه نزدیک به مرگ. بله دلیلش اینه که یه ویدیوی دیدم تازگی روی ایکس توییتر سابق، یه آقای بود یه دکتر. بگی ایکس یه بار دیگه بگی واقعا میندازم بیرون از پادکست. توییتر بگم آخه ایکس چیه؟ آره دیگه توییتر دیگه اونم. دکتر متشخص و اینا کلن همه حرفایی که من زدم و گفت چرت و پرت نگید، تجربه نزدیک مرگ و اینا چیه نداریم چی؟ آره گفت اینا همش اتفاقایی که تو مغز میفته دیگه، شیمیاییه. آره یعنی چی تو مغز میفته؟ گفت همه اون مثلا تصوراتی که همه اون تجربیاتی که افراد میگن به خاطر اتفاقات شیمیایی که تو مغز داره میفته. آره دیگه شما فکر مثلا فکر واقعا روحش از بدنش جدا میشه میره میبینه. خب من ایشون داشتن اینطوری القا میکردن. نه من القا نمیکردم، من باورم اینجوری تو اپیزود اینو نگفتی. نه شما خیلی داشتی نقل میکردی اون آدم ها چه آره. تجربه داشتی. اگه کسی قرار باشه دیستت کنه من خودم هم، نگرانه کسی دیگه ای نباشه. تو دروازه دیسی. بله آره. یه چیزی میخواستم بگم بفرمایید. نه یادم رفت، اشکال نداره من برات میگم. تو داشتی در مورد 8 مارس صحبت میکردی. نه نه اونو گفتم توییتر. آها آها راجع توییتر بود. دیروز داشتم با یکی از دوستان صحبت میکردم، بعد صحبت به جای جالبی رسیده بود. من اونم حالا مثلا هم رشته منه ولی خب یه 7-8 سال از هم بزرگتر. بعد داشتم بهش میگفتم که خب مثلا ما کاری که انجام میدی، ما چون به صورت مستقیم با انسان در ارتباط نیستیم، اون ریواردینگ نیست خیلی کاره، اونجوری مثلا پاداش معنوی خیلی نمیگیری. ولی مثلا اگه تو چون کارت مستقیم با انسان سر کار داشته باشی، چون مثلا تراپیست باشی، دکتر باشی، هرچی معلم باشی، این احتمالاً ریواردینگ تره نسبت به کاری که ما انجام میدیم. بعد یه چیزی گفت، من اصلا تا حالا به این قضیه اینجوری فکر نکردم.
گفت نه چرا اینجوری میگی، اتفاقا مثلا کاری که ما هم انجام میدیم با کامپیوتر اینا خیلی میتونه توی این کاتگوری باشه. گفتم چطور؟ گفت ببین مثلا کسایی که توی توییتر کار میکنن، میگفت توییتر یه پلتفرمی رو در اختیار آدمای دنیا قرار داده که از توش تونستن انقلاب کنن. گفت مثلا تو تراپیست باشی، تو زندگی چند تا آدم میتونی تاثیر بذاری، ولی تو اگه مثلا توی توییتر کار کنی یه پلتفرمی رو داری ایجاد میکنی که من اصلا تا حالا بهش اینجوری فکر نکردم و خیلی نقطه نظر جالبی بود، لذت بردم. الان بس توییتر شد یادم رفت. ولی به خصوص کمپانی شما خیلی تاثیر مثلا مختلفی داره همه جا. نه همیشه بحث اینا که میشه، من همیشه حس بدی دارم نسبت به این حالا شرکت های کامپیوتری بزرگ، اینجوری هم که اونا اینا مثلا یه سری آدم که خودشون خیلی پول داره وحشتناک میشن ولی خیلی خیرشون به مردم نمیرسه. ولی خب بالاخره بستگی به نوع نگاه داره دیگه، هیچ چیزی مطلق نیست دیگه. خیر متفاوت به جور متفاوتی میرسه، شاید مادی نباشه یا مستقیم به جونه یک نفر نباشه، ولی میتونه این دی لانگ، البته همش هم میتونه خیر نباشه، یعنی الزامی نیست که تو آره کار خوب اچیو بکنی به دست بیاری. ولی میخواستم بگم حالا اون مایندست، نوع نگاه خیلی تاثیر داره. مثلا بعدش که این به من اینو گفت، خب من تا حالا تا اون لحظه از زندگی این مدلی فکر نکرده بودم. جدی میفرمایی؟ آره من همش اینجوری که مثلا این کارا دیگه چرو رو همش مثلا یه سری آدمان که دارن پولدار میشن و یه سری آدم دیگه رو بدبخت میکنن اینجوری. ولی بعد که اینو گفت قشنگ روی حس من تاثیر داشت و شروع کردم مثلا اینجوری فکر کردم او یه مدل دیگه هم میشه فکر، حتما مجبور نیستیم اینجوری باشیم، از فرق قرون یه مدل واحد فکر کنیم اینجوری میره. فکر کردم چندین بار در این مورد صحبت نکرده بودیم تو پادکست. نه مطمئنی که مثلا حتی در مورد کار فرهاد گفتم، حتی گفتم نه آخه خودش میگفتش که من فکر نمیگم، یعنی از بیرون که نگاه میکنی مثلا فکر میکنی که مثلا اونقدر ریواردینگ نیست، ولی گفتم نه مثلا زندگی منو خیلی تغییر داده به شخصه. من توی مکالمات درونی که داشتم هیچ‌وقت اینجوری نبود. مثلا اول این که گفت، بعد چون خب حالا دقیقاً هم رشته بود مثلا این مسیر بوده، بعد خیلی برام جالب بود. یکی از تو دل کار این نه کاملا من کارونو درک میکنم، خدا رو شکر. یه بار هم گفته بودم مثلا منم یه همچین حسی داشتم، بعد اون ریوارد نبود برام، بعد مثلا حتما باید میرفتم یه کار فیزیکی میکردم، مثلا یه چه میدونم یه باکسی درست میکردم، میدونی اون فکر میکردم که این چقدرش مرغ همسایه قازه چی؟ زیاد واقعا زیاد. یعنی این که ما چقدر شک میکنیم که اگر که داشتیم اون کار رو میکردیم میگفتیم وای با دهنم هر روز هر روز آره جبه داریم جا به جا میکنیم، من چقدر کار کنم برای که اسقر آقا مثلا پولشو بیشتر بکنه، مثلا دهنم داره اینجا هر روز یکی در رو باز میکنه میاد. آره اینش خیلی میتونه تأثیر داشته باشه. آدم هر از گاهی به اون تنوع نیاز داره دیگه. اصلا تو کلن هر کاری رو بخوای از چه میدونم یه شکلات رو هم هی بخوای هر روز بخوری دیگه برات عادی میشه. میخوای مثلا برای اصطلاحش هست دیگه، شما همیشه از یه برکه ماهی بگیری خسته کننده میشه. عجب ماهیش همون تمام. آره ولی اینو حالا من همیشه فکرشو میکردم، بچه هم وقتشم یه ویدیویی توی اینستاگرام دم یه خانمی دقیقا داشت همین اشاره میکرد، میگو مثلا میشینی با خودت فکر میکنی میگی چون مثلا فرض کن دانشگاه قبول شدی اینو این نمیدونی اینو بری یا این یکی، حالا یکی انتخاب میکنی، بعد وسط میگی آ مثلا اگه اونو رفته بودم چی میشد. میگم اصلا همچین فکری بیمعنیه، به خاطر اینکه تو نمیدونی چی میشد، ممکن بری اونجا مثلا هزار تا داستان دیگه پیش بیاد. ولی خب آدم چون حالا اونجا دنیا به دو بخش تقسیم میشه، اونی که رفتی این دانشگاه، اونی که رفتی اون دانشگاه، تو داری اینی که این دانشگاه رفته رو زندگی میکنی، هیچ ایده ای نداری اون مسیر اون بریه. چون روز اولش تو اتوبوس میزد میافتادی داشتم دیگه هیچ چیز ریوارد آره داشتی. بعد آره. حالا هم که تو میگی خیلی بخش خیلی خوبیش مرغ همسایه قازه است. آره احساس میکنم هر از گاهی ما دوست داریم که مثلا از یه جور دیگه هم ریوارد بگیری دیگه. آره. احساس از اون مدل خسته میشی، احساس میکنی اگه این کارا رو بکنم شاید برای خودم آره روتینه. آره بعد بقیه رو نگاه میکنی میبینی که اونا مثلا ما اون دقیقاً همون چیزی که الان تو ذهن منه، دقیقاً همون جوری داره مثلا ریوارد میگیره که من دوست دارم. یعنی این آره. خیلی مهمه. امروز براتون روز خودم میگم، امروز من یه چند مدتیه که دارم به گرفتن پت فکر میکنم. و امروز رفتم یه پت دیدم. آره یه جرمن شپرد دیدم. آره و اصلا به این نجا رسیدم که با اون زنی که در واقع اینجا برید میکنه اینا رو
صحبت کردم، اونه یه ساعتی منو اینترویو کرد. اول که خیلی جالب بود، گفتش من سگم بر کسی نمیدم، فقط وقتی که پول داری لازم این که تو میتونی یک سگ بگیری از من. یه ساعتی منو اینترویو کرد، در مورد خونم پرسید، عکس دید، مثلا گفت طبقه چندمی چیکار میکنی، روتین مثلا زندگی چجوری، روتین کاری چجوری و فعلا همه اینا رو مثلا پرسید و اینا. بعدش گفتش که بیا بریم حالا با سگا آشنات بکنم. یه سگ اونجا داره به نام دن که دیگه سگ الان میل اونجاست و تمام مثلا توله هایی که میان از این برید میشن. اول اینو بگم که همه بریدینگش رو تو آلمان انجام میده، یعنی همه اینا رو شیپ میکنه آلمان، اونجا تست میشن هر دفعه، بعد میاره اینجا، باردار میکنه، باردار میکنه، میاره اینجا. یعنی ماده ها آلمانن؟ نه میبره اونجا زیر نظر جرمن یه استانداردی وجود داره برای یه سرتیفیکیشن اونجا. یه استانداردی وجود داره که بشن پیور برد، در واقع بشن در واقع نژاد خالص. بعد این سگ رو آورد و اینا، با من دیدم که این ریلیتیولی از اون چیزایی که من دیدم مثلا یه ذره کوچیکتره، با اینکه میله مثلا اونقدر اوورپاورینگ نیست نسبت به من. گفتم که این چیه داستانش؟ گفتش که برای اینکه جرمن خالص باشی یه بازه‌ای داره قد و وزنت، اگه قد میله، اگه از یه حدی بالاتر بشه پیور برد نیست. و میگفتش اونا ریجکتیای مال آلمانن که همه رو میفرستن اینجا به عنوان پیور برد. گفتش که آره، ولی همه اینا مثلا هیپسشون باید within یه سانتی متر مثلا خاصی باشه، قدشون باید یه طوری باشه، مقدار اگریشنشون باید در یه حدی باشه. بعد دیدم که سگ ببخشید فلافی و اصلا خیلی این باباه، خیلی مثلا لاوینگ و مثلا همین میواد دوره تو اینا. گفتش که اینو میبینی؟ گفتم که آره. گفتش این پروتکشن داگه، من به این بگم اینجا الان زندت نمیذاره. گفتش که ولی این فقط به خاطر ترنینگه. گفت این لول 3 چم پاس کرد و فلان و بیسار و اینا، ولی خب آکادمی داره واسه خودش. آره زنه 45 ساله که داره این کارو میکنه. برای جالب مثلا تو هر کدوم اینا میبینیم چقدر دیتیل داره، چقدر آدم حرفه‌ایه. بعد حالا دیتیل داره، داشتم مثلا قبل اینکه شما بیاین داشتم میزی به فراد نشون میدادم، اینقدر دیتیل داره که هیچی، دراماهای خودشونو دارن، چه میدونم کانتروورسی های خودشونو دارن، تو واقعا نباشی آره اصلا نمیشنوی اینجور چیزا رو. میدونی من به عنوان کسی که حالا سگ اینجا زیاد میبینی ولی هیچ وقت نمیری توی اون سوسایتی اونا دیگ بکنی ببینی چه خبره، کی داره چی کار میکنه. مثلا این زنه به اوور واکسینیشن، به واکسینیشن زیاد از آره زیاد از حدش چیز نداره، اعتقاد نداره. فقط دوتا واکسینیشن اصلی رو انجام میده و میگه همه پاپیوم هم همیشه سالم بودن و هیچ مشکلی نداشتن و فلان، و مثلا را فود میده. بعد یه سری اصلا خیلی آره. نسبت به این قضیه مثلا چیز دارن و اصلا غذا خام میده آره. سگ بخوره. حالا اینترویو رو قبول شدی؟ من که اینترویو رو قبول شدم آره، ولی هنوز خودم حالا دارم فعلا فکر میکنم. خیلی تو پتای دیگه هم فکر کردی یا فقط سگ؟ نه فقط سگ تقریبا. ولی باحال داشت یا نه باید بره آلمان؟ نه طول و اینا همه چی داشت. حالا اینو باید بگم، اینجا من چیزایی که میخوندم، اول اینکه تو باید 8 week old پاپی بگیری وگرنه نمیتونی زیاد ترینش بکنی. یه لحظه، مگه یه زمانی غیر قانونی نشده بود خرید پاپی؟ باید ریسکیو داگ مثلا میگرفتی؟ نه درسته؟ چرا نه، توی مغازه های چیز نمیشد، نمیفروشن دیگه. توی مثلا میری پت استور بری و پت شاپ و اینا دیگه اینا بریدرای لایسنس دارن. ولی بعضی هم لایسنس دارن دیگه. آره قبلا مثل بسوای میتونست بری سگ از مغازه بخری، ولی اینا الان دیگه نمیشه. نه دیگه واقعا نمیدونستم. مترو تام بود یه دونه مغازه‌اش، پارک رویال یه دونه آره، آره، توتی هم داشت آره. انیویز من فکر کردم که مثلا چیزی که خونده بودم میگفتن آره بعد حتما 8 هفته ای باشه تا اون مثلا خوب بشه ترینش کرد و اینا. زنه گفت نه اینا اصلا چرت و پرته، گفت تو هر موقعی که بخوای میتونی ترینش بکنی و اینقدر باهوش هستن که هرچی بهشون بگی یاد بگیرن. خیلی سبه باحالی. و گفتش که مثلا چون که تو توی طبقه دهمی و ازم پرسید که از موقعی که بخوای تصمیم بگیری بری پایین چقدر طول میکشه. گفتم مثلا 5 دقیقه. گفتش که سگ 8 هفته‌ای تو 20 ثانیه دستشویی میکنه. گفت اگه تو نمیتونی برسی 20 ثانیه‌ای برسی پایین اصلا به درتو نمیخوره. گفتم مثلا بعد مثلا 16 هفته‌ای بگیری. گفت اونا پاتی ترین شدن و کریت ترین هم شدن. آره و میگه که تو نمیخوای برای، نه برای خود میخوای در سر درست بکنی، نه برای همسایت، نه برای سگه،
دیگه منطقی بهش فکر کن دیگه. پاتی ترین و کریت ترین رو میگی به فارسی چیه که؟ پاتی ترین اینه که بره بیرون دستشویی شو بکنه یا توی خونه دستشویی نکنه. کریت ترین هم اینه که اگه ازش بخوای بره توی در واقع اون قفسش که مثلا بتونی ببریش پیش وت یا مثلا بتونی ببریش جای مختلف توی هواپیمایی جایی. آره آره، ولی پروسه جالبیه، پروسه پر استرسیه. آره آره، ولی من هنوز حالا به این بگیری صورت... الان بخوایم زب بکنیم اینجاست دیگه. بعد از موقعی که من با ایشون از موقعی که من با ایشون صحبت کردم همینطوری نگرانش اینه که مثلا کجاست. گفتم این خونه است دیگه. حالا نه مثلا تو اگه اینجا نشستین کجا میشه؟ گفتم آقا نمیدونم بخوام. یعنی دوست دارم پوینت اف ویو عروسک گربه هم داری اون داستان میشه فکر کنم. چی دارم؟ یه عروسک گربه هست اونجا. آره اونو میدم جر بده دیگه. اونو میدم جر بده. همیشه دوستم از دیدگاه پتا خیو خونگی یا نگاه بکنم میگم تو زندگی ما دارن چیکار میکنن، دیسمون میکنن، فوشمون میدن. آره دیگه غذاتو که داره میخوره مثلا نشستی داری مثلا با پارتنر طرف میزنی مثلا عشق بازی و لوس بازی یعنی میره درشه و جمعش کن مثلا. من دیشب با همین دوستم بحثی مو گفتم ببین الان مثلا شما پتا رو نگاه مثلا گربه رو نگاه کن از زندگی چی میخواد؟ یه غذا میخواد، یه آب، یکی مثلا بدزن در کونش و یه ذره بخوابه. بعدش هم بقیه شما بریدین اگر که نمی بریدین چیزای دیگه هم میخواست. من اینجوری بودم مثلا این هیچ وقت نمیشینه فکر کنه که آیا من در مسیر درستی هستم، معنای زندگی من چی. من اینجوری تو از کجا میدونی؟ راست میگه باری کجا میدونی؟ اون انقدر به این موضوع فکر نمی کنه که خوابش میگیره اینجوری میخوابه. اینو من هستم دیدم داشتم میگفتم مثلا مغز انسان بی خودی بزرگ شد دیگه، اونجوری بودیم راحت تر بود. نمی گفت از کجا میدونی؟ شاید واقعا بشه اینو فهمید که حالا به گربه به چیا فکر میکنه. شاید یه چیا فکر میکنه ساینتیفیک باز... باشه ولی اندازه سایز مغز و تعداد نورون اینا میتونن بفهمن مثلا چقدر گنجایش داره. آره این که یه فکرش دیگه امروز گوش بخورم یا ماهی الان رو دسته موب برم بخوابم یا مثلا زیر تخت لیوانو بندازم. آره ولی آره خیلی پروسه جالبیه، پروسه سختیه و مسئولیت زیادی، خیلی مسئولیت زیادی. آره خیلی زیاده. مخصوصا سگ، ازدواج و بچه از اون سخت‌تره، از اونا سخت‌تره سگ از ازدواج و بچه. بعد پت کلا چطور آخه میشه؟ به خاطر اینکه پت یه بچه 4 ساله است که هیچ وقت بچه بزرگ میشه بالاخره بزرگ میشه، ولی خب پت هیچ وقت بزرگ نمیشه. خب و تو تعامل بزرگ شدنش حرفشو که بهت نمیتونه ولی ترین میشه دیگه، ترین میشه بعد دیگه باشه. تو دیگه بیشتر خب از یه تعداد فانکشنی ازش نمیخوای یا قرار نیست اون رو بیشتر بلد باشه. آره بیشتر خب تو همش باید بهش برسی، نمیگم این رسیدن بعدا، ولی خب یه بچه یه که تو همونجا میمونه دیگه. آه از آز رسیدگی داره میگه، مسئولیت زیادیه، خیلی مسئولیت زیادی. آره ولی خب یه حالا یه چیز جالبی که میگفت این بود که یه چیزی که با هم خیلی مخالفت کرد، من که نمیدونستم بهم گفتش که آره اگه مثلا بخوای بیرون ببریش کجا میبریش؟ گفتم که آره من آپارتمانی که هستم یه دونه جای کوچیکم برای مثلا سگ و اینا داره مثل داگ پارک. گفتش که اصلا هیچ وقت داگ پارک نبر سگت. آره گفتش که آه. گفتش که اصلا نیازی نداره سگا اینطوری با هم دیگه سوشالایز بکنن. گفتش که اینا توی پک زندگی میکنن، لایف استایلشون پک و پکشون آدما هن. مثلا کجا دیدی که یه گله گرگ برن یه گله گرگ دیگر رو بکنن بعد بیان خونه؟ آخه پکشون آدم هن؟ کجا میدونی پکشون آدم هن؟ گفتش که گفت چیز میکنن دیگه توی خونه تو رنگ خودش رو پیدا میکنه، تو اصلا واسه این ترینش میکنی که رنگش رو بهش بفهمی. منم سوالم اینه، میگم که خب به هر حال اونا هم دوست دارن با هم نوع خودشون یه اشغالی بکنن. من همیشه فکر میکنم دیگه احتمالاً عشق مورد علاقه شو دیگه از مثلا یه سری دیو بیان مثلا ما رو بگیرن هر کدوممونو. نه بعد هم میگه که با ما نخواهیم با هم هنگیت رو کنیم و مثلا این که این پیور برد، مثلا این که مثلا این هم هست که این پیور برد ها رو کنار خودشون نگه داری، یعنی کنار هم نوع خودشون اگر هم که میخوای باید مثل هم باشن. آره باید مثل هم که خونشون آلوده نشه. نه مقدار اگریشنشون فرق میکنه نسبت به اونا که پیور نیستن اگریسیو ترن. میتونه اگریسیو اینا همشون اگریشن تست دارن قبل از اینکه پدر و مادر رو قبل از اینکه در واقع اینا بچه دار بشن همشون تست میشن. آره خیلی اینترویو هم از اونا میگیرن. اصلا خیلی عجیبه پروسه استاندارد آلمان.
برای جرمن شپرد. 100% دیگه میدونم، ولی شاید، ولی فکر نمی کنی که انقدر یورو هزینه است مثلا برای هر دفعه که میخواد. خب مثلا آلمانا تو، خب اسب حالا بیشتر شناخته شده است تو این قضايا و این جزئیاتش، ولی مثلا تو صنعت اسبم خیلی دیوونه کننده مهندسی شده دیگه. اون مثلا بحث مثلا چند ده میلیون دلار هر اسب و چیزی. آره و یعنی اون نژاد و اون اونجا فکر کنم پیور بودن خیلی مهمه. خیلی آره، مثلا نژاد و اینا که اصیل ببخشید، خالص استالین باشه. خالص دیگه. نه خب برای نژاد میگن اصیل. آره مثلا خانواده سلطنتی میگن اصیل به عرب. آره خلاصه اینم از امروز من. و عالی بود. امروز رفتی؟ همین امروز رفتم. آره امروز رفتی یعنی سگو دیدی بعد اومدی پیش ما؟ نه اول آقا فرار دیدم. با هم رفتی؟ نه من بعدش که من برگشتم زودتر. فرها دیدی سگو دیدی بعد دوباره فرار؟ نه آقا چرا میخواد تقدم تأخر مهمه. آره به سری کارهای دیگه هم سگو دیدی. خیلی احساساتی نشدی یا خودتو هی نگه داشتی؟ نه ببین من با نیت این که برم اونجا و بگیرمش نرفتم. من گفتم میخوام برم خودم رو تو اون شرایط قرار بدم، یواشاش نمیش یاد بگیرم. از زنه مثلا 50 تا پمفلت گرفتم اومدم میام خونه بخونم. مثلا قلبت ذوب نشد؟ خیلی جذاب بود، خیلی هم سگ تخم سگ بود. ولی خب خیلی دوستش داشتم، ولی خب بعد یه ذره میدونی مسئولیتش خیلی بزرگتر از اینه که دیگه میدونی این برام تعریف نشده که اگر که حال نکردم مثلا برام پسش بدم. دارم. تعریف نشده یا بهش نمیتونی فکر کنی؟ آره دوست ندارم به اونجا برسه. آره دیگه نباید اینجوری باشه. آره یعنی اصلا سرندرش بکنی به چیز به SPCA و اینا. آره SPCA و اینا دیگه سکته میکنم. ولی این زنه اینطوری که تو هر موقع که احساس کردی که اینو نمیخوای حق نری جای دیگه ببری، زنگ بزن. آره نه این اصلا خب آره استایل این قضیه فرق میکنه. این خانم خیلی آره ریدرای حرفه‌ای اینو میگن که مثلا یارو از جنسش مطمئنه. آره زنه به اینطوری که گفتش ببین فکر نکن تو مثلا 5-6 تا پاپی داشت، گفت ببین اینا رو هیچکی هم نخره من همشو نگه میدارم. تو فکر نکن مثلا اینا رو من میدم برن. آره. یا برام بردنه یا گفت من هر بریدی که میکنم اگر که یک دونش هم نره همشو نگه میدارم. گفت هیچ وقت هم اتفاق نمیفته. ولی خب آره خیلی عالی بود، جالب بود. شما درد نکنه، قربونتون برم. خیلی ممنون. خب فراد جون رو کن. آقا فراد جون یه جوک میخوای توضیح بدی که چیه داستان؟ آقا دیدین دیگه همتون کانال یه مدو اگه دیده باشی، کانال استرالیاییه. اینو من اون موقع که تعداد ویوهاشون خیلی کم بود میدیدم، به نظر اون موقع هم خیلی بهتر بودن. ایدهشون اینه که حالا دو نفر یا چهار نفر میشینن جلو هم بعد جوک بیمزه میگن، البته یه سریشون خیلی بامزن. بعد هر کی که بخنده اونجا حالا توی سری توی اون برنامه‌شون یا شات میزنن یا بال مرغ با سس تند میخورن و هی تندتر میشه. بعد یه شات که میزنن دیگه مستر میشن و دیگه خیلی سخت میشه جلو خودشونو بگیرن. بعد آره دیگه حالا ما ایده دنبال ایده بودیم که برای اپیزود 365 چی کار کنیم. گفتم بچه‌ها بیایید کانال‌های ایرانی. آره ایرانی هم دیدم این کارو میکنن. آره آره بچه‌های ویجیلند و بقیه هستن که انجام میدن. خب بگو بعد الان میتونی من و فرهاد باشیم شما دوتا. او الان یارت هم انتخاب کردی. خب فرهاد من و سوسونسوره فرهاد. آره من میخوام من بگم من که خودم یاره واقعا الان میخواین ده جوک بگیم. نه من نمیدونستم قراره مسابقه بدیم، قراره فکر کنم قراره با هم حال بکنیم. با هم حال بکنیم. نه جدی کلا نسبت امروز هیچ ایده ای نداشته. نه من یه جلسه از ایمان داشتم سوالی عجیبی پرسیدم. بعد قبل زد فرهاد میگه که ایمان من یه سه تا جوک دیگه میخوام. بعدش گفتم اگه چند تا در وردی؟ گفت چند تا؟ دوتا. میخوای من با اون یه دونه که بهت گفتم شروع کنم؟ بفهم تونستی؟ میدونی وقتی دوتا تیراهن دعواشون میشه چیکار میکنن؟ چیکار میکنن؟ یه پیراهن میاد داشتیشون میده. نه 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 من نمیخواستم بخندم. نه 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 خیلی از اول خب برو شما از گرمی بود برد برو. آه من برم؟ آره دیگه. خب در ما اصلا فکرم نامناسبه. بگو نامناسب. من اصلا دوست داشتم مناسباشو پیدا کنم. الان شما دارید میگید من میگم. بفرمید. نونا وقتی 18 سالشون میشه به سن جانونی میرسن. خوش داره میخنده که
اون گوره که میگه اشکال خود میتونی بخندی؟ آره بابا میخوام لذت ببرم میخوام لذت ببرم. الان فرزاده چجوری میچرخه اصلا یا کارونه؟ نه نه یکی تیم ما. آها بفرمایید. میدونید چجوری زیر دریایی غرق میکنن؟ چجوری؟ یه غواص میره در میزنه. خوب بود. در چه حد میتونیم بخندیم یا نخندیم؟ اصلا هیچی نه بخندیم ها. من نمیدونم بعدش بخندیم بخند... مهم آرال باشید با شمایی. آره اون چیه که صفر میره تو شل میاد بیرون چیه؟ آدامس. بعض موقع میره تو دیگه کامل. بله. میدونی چرا گوجه فرنگی کتاب نوشت؟ چرا؟ که چاپ بشه. بخندی آقا مسابقه نیست بخندی. خب چه فانیه میشه اینجوری دوره هم چاکه نه یاد از ویدیو بگی من میگم بابا نخندیم میتونیم نخندیم باش دیگه نمیخندیم. میدونی روزه به نماز زنگ میزنه چی میگه؟ روزه به نماز زنگ میزنه چی میگه؟ بفرمایید. یه چطوری ستون؟ نماز ستون دینه دیگه. سپر. بعد شما بفرمایید. یه روز اومدم به یکی پی ام بدم. دیگه چون ساعت از 12 گذشته بود ای ام دادم. درسته. اسپویل شده بود متاسفانه. بله. گیریم ویچو. خیلی شما جوکاتون چیزه چیه؟ برای من خیلی بده. بگو آره تو بگو ما قضاوت رو ما میکنیم. میدونی فیل به مرد لخت چی گفت؟ خورتونه تو کجا میذاری؟ فیل به مرد لخت؟ فیل یه مرد لخت دادی میدونی بهش چی گفت؟ گفت چی رو دستاد را میری؟ نه رو دستاد را دومت کو چی جوری از اونجا نفس میکشی؟ خیلی یارو در همه باز میکنه بخارا بره بیرون سمرقند میاد خودش خنده خودش چیز خنده خودش عالیه. بگو فرام آده تموم میشه بگو جدی فرمایید دیگه آرو آروش کنید چیز میدونی خرسای قطبی چرا نمیتونن برن خط؟ چون همهشون سفید پوشیدن. چون همه سفیدن فقط تو شادی های همشریکن. فرزه جان شما هستین بیمزده هست بیمزده هاش خنده داره مسکه با مزده هاش خنده نداره. میدونی درخت ها زمانی که نهال هستن به جای ریشه تحریش دارن؟ خوب بود جالب. میدونید به دایناسورای لزبیان چی میگن؟ لزورورس. نمیدونید؟ نه لیک لاتاپوس. جالب علمی بود. میدونید وقتی فسنجونو صدا میکنن تو جواب میده؟ جونه؟ اینو شنیده بودم جون فسن. بله جون فسن. جون پتوها وقتی مردد میشن از لافا میپرسن توشک ندارین؟ میدونی تخم خر بکی بگن؟ بگی بگن یا میگن؟ خودش هایی اشتباه گفتی. میدونی به کسی که تخمه میخره چی میگن؟ این بود واقعا اونجوری گفتی؟ نه تخم خر چی میگن داری تو الان؟ مال من تخم خره. بفرمایید من اشتباه کردم. بفرمایید. به کسی میگن که میره تخمه میخره. تقریبا برعکس اون بود که تو درست. حالا به دایناسورای همجنسگرا چی میگن؟ بفرمایید. چی میگن؟ مگاسورس. جالبه. آیا میدونید فراتر از فراموشی چیه؟ فرا گربه ای؟ یه همسایه داریم تاسه از پله ها افتاد شیش اومد خنده فرات خودش بگید شما من بیمزه است.
یه روز دو تا گوجه دعواشون میشه، یه گوجه سبز میاد جداشون میکنه، میگن سید تو دخالت نکن. میدونی دیلدو و توفو چه بچه مشترکی دارن؟ نه قربان، جفتشون جایگزین گوشتن. یه روز بابا میگه به باباش، میگه میشه با دوستان برم بیرون؟ باباش میگه آره پسرم برو، ولی زود بیا. میدونی کارتوسای با معرفت به هم دیگه چی میگن؟ بفهمید. میگن خارداشتی در خدمتیم داداش. خیلی پایینی. میدونی پنگوان ها چرا مدرسه نمیرن؟ دستشون کوتاهه؟ نه چون همه برف میاد برسات. دستشون کوتاهه. دست خدا. به دختری که کشتار جمعی میکنه و سینه‌های بزرگی داره میدونی چی میگن؟ میدونی اگه گوگل بمیره به بچه هاش چی میرسه؟ گوگلرز. من یه مدت هدفم این بود وکیل بشم، برم قوه قضاییه یکم غذا بخورم، بعد فهمیدم یه چیز دیگه است، برای همین کل زندگیم خراب شد. چرا این خندید تموم شد؟ همین بود جوکش. چی داره میگه؟ همین بود جوک. میدونی اگه کلا قرمزی رو برعکس کنن چی میشه؟ کلاش میفت. وای ایمان خیلی میگه. آقا این داستان واقعیه. یه بار تو دبیرستانمون یکی از بچه ها رفت از ناظم پرسید آقا خوب برین؟ میشه؟ خب این بعد ناظم میده چی گفت؟ گفت ما که نداریم، برید از اتاق تکثیر بپرسید شو از نداشت باشه. اتاق تکثیرم من نمیفهمم چی داره میشه. ایشالا که خیره. میدونی چرا پرنده ها در فصل زمستان از شمال به جنوب پرواز میکنن؟ پیاده برن خیلی طول میکشه. یخه یه صورت کارون چی میکنه؟ من به خنده تو خندم میگیره. آره جم میشه. یه بار رفتیم کافی شاپ، اون محیطو سفارش داد، من مسحت. خیلی خوب. خدا یه سوال بگو. دیگه فقط ایمان بگی. میدونی به موزیک نرسیده چی میگن؟ موزیک نرسیده؟ موزی موز. آها نه میگن رسیده زنگ بزن. نگرانشن. ببین این برنامه هایی که میذارن یوتیوب اینا میسازن، اینا جوکاشون رو خودشون مینویسن یا اینا مثلا این ویب سایت هاست؟ میدونی چرا خورشت میزن تو ظرف مسی؟ چون رونالدو خورشت دوست نر. وقتی که نظر ارزشی فوتبالی بود. وا خدای از عرق کردم از این صفحه برنامه. ارزاد هی لپتاپ رو میبنده باز. آره شما بفرمایید ببینم لپتاپ باز کردی. یه سری استاتو میخواد. استاتو بردم اگر که استات رادیو جوانی به گال کنم. رادیو جوان پسند 8 میلیون ویو در 30 ثانیه. راضیم یعنی $30,000 درآمد خدا رو شکر در یک روز. 7 میلیارد ویو $0 درآمد. درآمد منفی. آی خدا پول میکروفون رو هنوز داریم قسطی میدیم. کمر خم. این عددا اول عددای پادکست یا پلتفرم های خود پادکسته که به صورت صوتیه شدن. صوت سفیر بلبلی. الان شما تو سگمنت قبلی هستی. وای
گرفت خدا رو شکر. الان ول میکنه. بیشترین پلتفرمی که استفاده میشه برای میدونی چیه؟ اسپاتیوفیوس. برای چی؟ خدا بگو برای چی؟ برای گوش دادن به پادکست. سوال بود واقعا. فکر کنم اسپاتیفیا کست باکس. آره. کست باکس. یه سلام میکنم به شنونده ها در کست باکس برای اینکه نمیدونستم واقعیتش. بزخواهیم. سلام عشقای من. با 47%. اوه. 47% ویوهای شنیداری ما آره. از کست باکس میاد. آره. اپل پادکست 32%، سپاتیفای 11%. گوگل پاد 32% اخر پادکست. خیلی 32%. خیلی. آره منم پادکست های دیگه رو اونجا گوش میدم. آقا من فکر برای چی اونجا گوش میدی؟ خب چیکار کنم؟ تو اسپاتیفای نیست؟ چرا ولی اینترفیسش راحت گوش میدی؟ نه پادکست های دیگه رو توی اپل پادکست. نه من اسپاتیفای گوش من خودمون رو گوش میدم. واقعا آره. خودمون رو اوکی منم تو اسپاتیفای گوش میدم. نه من روی یوتیوب گوش میدم. من گوش نمیدم. من گوش میدم حال میده بعضی موقع. میخندم. اپیزود آره. من خوبه. آدم گوش بده نکات مثبت و منفیشو میفهمه. من هیچ وقت این کارو نمیکنم. همش مثبت. نه من اپیزودهای اخیر من تقریبا هر همه رو یه بار گوش بابا. نه من اخیرا رو نمیتونم گوش بدم ولی از قبل میرم گوش میدم. میام اپیزود سپهر که من نبودم گوش دادم واقعا میخندیدم. آره من اپیزود سپهر رو گوش دادم. پیشنهاد میکنم گوش بدید. و 4% هم گوگل پادکست بوده. من هیچ وقت استفاده نکردم. خب اندروید بیشتر گوگل پادکست. آره دیگه فقط اندروید. البته اگر که اسپاتیفای نداشته باشن دیگه چون گوگل چیزی رو کسی کمتر فکر کنم استفاده میکنه. برخلاف تصورها یعنی الان میخواد بگه اپیزود خودم همه بیشتر ویو خوره. بگو گفت دیگه یعنی حرف منو زد. من خودم وقتی دیدم خیلی چرا اکوجون برخلاف تصور ما. آره تو اصلا من تصور اون بود شاید اون شبا همش به گربه بودم فکر میکنم. آره از کجا بود آقا ما همینطوری که خوابش میبره. آره استاتای یوتیوب همیشه اون اپیزودی با کوروش رفتیم اوله اون که خب اوله آره تعداد ویو اون تا ابد اول من همین تو ذهنم بود فکر می‌کردم آدیو هم اینجوری باشه ولی نه آدیو اینجوری نیست. نه خیر با 17947 پلی اپیزود خاطرات یک پناهجو که یکی از توی کست باکس بله توی کل پلتفرم آدیو اینجوری نیست دا. ما اپیزود 1مون تو رادیو جوان خیلی بیشتر 79000 خورده ویو 100000 تا ولی هنوز دیسلایکاش بیشتر. هنوز بیشتر. آقا برید خدایا اگه دارین گوش میدی برید یک برید دیسلایکاشو به یعنی لایکاشو به دیسلایکاش نزدیک بکنه. آره بعدش میشه اپیزود با کوروش که میشه اپیزود 242 چند تا اون 14730 اختلاف فاحشی داریم. من جالبه برام که اون قوی خورده نمیدونم. سنگین بود اون اپیزود. تاپ 10 مون تاپ 10 اپیزودا توی باز میگم آدیوها بیشترش از سیزن 8 بوده. یکیش از دو تاش از 7 بوده. 8 کدوم سیزنه؟ الان سیزن چندی؟ 9 الان. و سه تاش از اون ویژه اپیزودهای زن زندگی آزادی بوده. یه چیزی دیگه جالب بود برام لوکیشنای بود که این به ما ارائه داده بود. خب نمیدونم به خاطر اینکه مثلا اسپاتیفای فکر کنم فیلتر تو ایران یا نیست. شاید بعضی این عددا درست نباشه ولی اولش که ایرانه با 25% بعدش آمریکا 19% بعدش آلمان 17% کانادا مقام چهارمو داره 7% بعد حالا یه سری کشورهایی هست که خیلی جالبه مثلا لیختنشتاین فکر کنم هست اون نروژ. نروژ خب نروژ که چیه چرا جالب مهاجر زیاده مثلا لبنان جالبه لبنان لبنیز هنگ کنگ پرو هنگ کنگ که چیزه وی پی ان احتمالا نه خب خیلی هنگ کنگی یعنی ما هم همین فکر رو میکردیم تا موقعی که شاپک باز شد داشتم همه جای دنیا رفت یعنی اصلا من جاهایی رفت که پشمامو ریخت ما فقط زیمبابوه نداشتیم دیگه فکر کنم اوردر قطب جنوب الجزیره الجزایر الجزایر اکوادور آش عدد شهرش و آره اکوادور یه کشوری که
نه دارم اگه خدا بخواد میخوام تبلیغ رادیو جوان بره ببینم ما چند آخه تبلیغ تدریس من میرم ایما نمیده نه اون بالای زنده رو اومده هر روز نیومده دیگه یه محو میشه آره تو باید بزنیش بله حالا قبل اینکه ایما اون عدد رو بگه در کل همه اپیزودهای توی این پلتفرمه که به صورت صوتیه 1.7 میلیون پلی خورده. واش باورتون نشه ولی دیگه عددا رو نمیده. دیسلایک نمیگه. نه اصلا تعداد پلی هم نمیگه. ولی اپیزود هنوز هست. آره. 15 دقیقه. میشه هر هفته هر کدوم از ما به سلیقه خودمون یه موضوع رو معرفی میکنیم و در مورد اون بحث میکنیم. خیلی وقتا به نتیجه ای هم نمیرسیم ولی بحث میکنیم. هفته اول خوش اومدین من گلگیو قبلا کردم ولی میتونم دوباره به شما بکنم. شما اون روز به من اصرار داشتین که انتوزیاستیک نباشون، آروم و شمرده بگو همه چیزو. خب بچه‌ها دوگ موندن دیگه. آره دوگ موندن. خب ورژن انتوزیاستیکش چجوری بود؟ اجرا کردی؟ آره اولش خیلی شاد و خندان گفتیم ولی احساس کردیم که خیلی لقو. اپیزود ما با این شروع میشد. نه این فقط اپیزودیه که من در مورد خودکست یه توضیح دادم و بعد بقیه‌ش بشن خیلی باحال. فرهاد شروع می‌کنیم و ببینیم که فرهاد هم شروع کرد اپیزود یکو. ببینم. موضوعی که می‌خوام راجعش صحبت کنم. چقدر جوونه. احمقانه ترین صدمه فیزیکی که تا حالا به خودتون و به جسمتون زدید چی بوده و تحت چه شرایطی بوده؟ این که آهنگ شروع میشد و آره. وسط حرفامونم میواده دوست داشتم، چقدر خوش سلیقه بوده. آره پس رفت کردیم دوستان نظراتتون بشنم. مال خودت چجوری بوده؟ من راستش این قضیه که میخوام تعریف کنم برمیگرده به پارسال تابستون، تقریبا همین موقع بود، یه 10-15 روز زودتر. هی بزن جلو که تیکر مختلف میشه. آمبولانس و آتیش نشانی ها دارن میان. تا وقتی که صدای آتیش نشانی و آمبولانس رو نشنید نیومدیشون. باز یک رو بین باشگاه پاس و راهن، یا تیه بازی بود. تو میخوای بگی بعد دو چرخه؟ من با یکی از دوستان لغت برگشتم به این یه دریوری گفتم و این اومد بیفته خیلی هم نمیخواست بیفته دنبال من، من بیشتر خودم تمایل داشتم فرار کنم. اینو دریوری رو که گفتم من شروع کردم فرار کردن، مثلا با خنده سرم رو به راست بود، خودم مستقیم داشتم میرفتم جلو. بعد لحظه بعدی حس کردم یه چیز سنگین خورد تو صورت من از بغل، یعنی خورد به سمت چپ زمینه. خوردن زمین ها مثلا تو اسکی هم مثل رانندگی میری، یعنی قانون مدار و یواش چیز میکنم. آخه میدین چیشی، یه رفعه با یکی از دوستان رفته بودیم اسکی بایدش یه شب باحال بود. آره اون دورانی بوده که ایمان قانون مدار رانندگی میکرده. آره. هنوز از اون موقع شما میگفتی 13 آگست 2017 اولین اپیزود خود چیو میگفتیم؟ یعنی اون موقع هم شما بر این باور بودید که من قانون مدار قانون خب بودی؟ بودی دیگه، یعنی واقعیت رو میگفتیم. نه آخه مثلا از ایمان اگه بپرسی پیش رفیقمون، آره اون از خیلی قبلش بر این باور بود که من 6 سال و نیمه پیشه. آره خلاصه این بود خاطرات یه پادکست. خاطره زیاد داریم، پشت صحنه ای، جلو صحنه ای، خوابایی که میدیدیم راجع به هم دیگه. حالا کاش خوابمون خوابا تو نداره. آره تو هیچ چیو نگو. تو از اینجا بعد تو شما هم کم خواب ندیدی. حالا بر من خوابم واقعی هر پیوست. پیوست؟ اگه اونی که تو ذهن منه. آره خطرناکه. خلاصه این بود میگم خاطرات این 6-7 سالمون. دمتون گرم که توی مدت با ما بودید. ما 365 اپیزود ضبط کردیم. اگر که امروز یک نفر امروز به ما بپیونده میتونه هر روز و مدتی یک سال اپیزود گوش بده و موقعی که برسه به آخرش ما احتمالاً یه 4-5 اپیزود دیگه دادیم. نه بعد کلی اپیزود هم حالا این وسط ما نشمردیم، اگه یادت باشه یه تعداد این وسط اشتباه شمردیم و دیگه همون اشتباه رو ادامه دادیم. داستان همون آدمی بود که نه 360 ما چند تاشو اول داشتن میرفتن یه جایی. من میگم چرا، یکیش بود که من ورداشتم از روی آدیو به خاطر که آخرش دیر پازو زده بودم و یه کسی رو فوش خواب اومده بعدش ضبط شده بود. آره یه بابایی بود که زبان داشت.
آره اون روزی که صحبت‌های قبل و بعد از ضبط ما پخشه دیگه روز آخره دیگه. اون روز آخره شد دیگه. یک بار مزیزه که آره چه حرفیه تو اپیزود زدی. کوالیتی کنترل ما موقع خیلی تریکی بود. آره اصلا حواسمون نبود. خلاصه ما یکی اونو من حذف کردم، یکی فکرم نمیدونم کدوم اپیزود بود. آره مطمئن نیست عدد دقیق میتونه این نباشه. آره نه نه الان اتفاقا عدد دقیق همینه. نه دیگه نه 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 ببین ما یه سری لایف رفتیم که جزو این عدد نیست، فکر کنم چهار تا بوده حداقل. آره. بعد یه اپیزودی که یادمه ببین ما یه فرمت قدیم داشت اپیزود دادنمون که اون موقع نمیدونم سیزن کولاک بود هفته فلان اپیزود فلان ایندکس شده بود دیگه. اصلا یه چیزی بود نه پی نه. ای سیزن یک ای پی یک پی مثلا یک پی تو پی یک داشتیم دیگه. نه بی نداشتیم. چی بود؟ اس داشتیم، ای پی داشتیم، اپیزود آخرش پارت. آره آره راست میگه. حالا اس پی ای پی دیگه حالا هر چی چیز کامبینیشن سیزن هفته یا حالا پارت قسمت. آره سیزن اپیزود قسمت سه تا معرف مؤلف اپیزود آخریش بود. آخه این ای پی اس 1 ای پی 1 دیگه. آره البته عوضش کردیم دیگه از یه جایی به بعد. صد و خورده فکر کنم اونجوری بود، خیلی رفته بودیم. بعد گفتم چه کاری عدد بذاریم روش دیگه. آره خیلی راحت تر شد. حالا یه سوال، روزایی که قراره خودکست بیاد رفتی هم نداره که اون تاپیک رو رفته یا اصلا تاپیک داشتیم یا نه، حس خاصی دارید؟ من اکسایتدم مثلا با روزای ریلیز بشه. آره آره داری حتی ایما شاید تجربهش فرق داره چون ریلیز زیاد دارن در هفته، ولی من خیلی برام جالبه زیادش زیاده. ولی نه من همه رو میام چک میکنم، یعنی برام فرق نه. آره من خود حس باحالیه، خیلی جالبه. من صبحش که بیدار میشم تو ذهنم هست که ریلیز شده اینا و شب میرم هم تیکه تیکه میبینم و بعد نظرها میخونم و آره کامنت خوندن خیلی حال میده. البته ایشون فقط در مورد برای خودشون مهمه، برای خودشون برشون یه ذره اصلا برای تو اهمیتی نداره. بس خودکست نیست، تو فقط نگران خودتی. آره اون زمانی که شما نبودی ما همیشه نمیگفتیم اپیزود من، میگفتیم اپیزود ما. آره ولی الان الان اپیزودهای خودکست بود اون موقع، الان اپیزودهای خودکست نداشت اپیزودی. آره چون میدونی مثلا البته فرق داره دیگه، مثلا بعد از 365 تا دو تا اپیزود بری خب فرق داره دیگه. آره قوی قوی take it in a circle form. یه حالت دورانی. بله بله آره ولی نه من هنوزم برام جذابه، هنوزم برام اکسایتینگه، هنوزم خاطرات خیلی خوبی داریم توی خودکست. خاطره بد نداریم. بد چه سری چرا؟ نه خاطره بد نداریم، دورانهای بدی شاید بوده. دورانهای بدی داشتیم دیگه، ولی از خود خودکست ربطی به خودکست نداشته هیچ وقت. آره دیگه، ولی خب خیلی هم مثلا سال پیش خیلی اینتنگل بود با خودکست دیگه، یعنی آره سالهای مختلفی بوده. آره آره خیلی خیلی، ولی همیشه یه محیط مثلا با حال امن اینطوری بوده که بجز دو بازش یو بی سی و ساختمون من. ساختمون تو مگه چند هفته بود؟ سه چهار هفته بیشتر دیگه. اول از اول بیشتر از چهار هفته از اول این سیزن تا همین دو هفته پیش دیگه، دو قسمت 7-8 رو 7-8 رو نه امکان نداره 7-8 باشه. آره بود 4-5 بود. نه 4-5 تا من به قول میدم. نه بابا بیشتره، برو نگاه کن. ولی خب در بیارید زیادم بعد نشده بود. نه بهتر از این بود که بمیره چون جا نداشتیم. آره خوب بود، حالا تصویر بد بود و اینا، حس تو هم بد بود، ولی مثلا آخرش اومدی اینجا بیشتر اومد حس اینجا که خودکست بهشته. کامنت ها هم همینو میگن همین. بهشت حالا آره اپیزود چه اپیزود قبلی سری گفته بودن استودیو، گفتم آقا اینجا استودیو نیست، اینجا بوتیک. میام خونه بنده خدا خیلی از به هم دکور خونه ایمان تعریف میکنن. چی دکور خونه ایمان؟ اینو بگم من نمیبینم امروز کامنت هایی که شما میگین. چرا بابا یه سری کامنت هایی که تو میبینی من فقط کامنت های یوتیوب رو میبینم و اینا اونجا. امروز با ایمان که اومدیم خونه، پرفکت با گونیا درست شده بود، همه چی رو خط چیز کردیم توش، بوی خوب از بنده خدا به زبون اومد یک ساعت پیش. آره خودم یه دسته چیز شد خونه شد 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. آره من خدا عاشق 9 تا اپیزود زیر 10 تا بود. بله شد دوبارش، فقط ما جریمه شدیم. سری من جریمه نشدم، من شدم. تو هم یه بار شدی پی نکردی؟ جدی میگی؟ جدی فرمایید. یه بار با هم جریمه شدیم، با
برو چک کن. نه داداشم، یه بار من و تو با هم بودیم، من جریمه شدم توی پارکینگ شیپیارد. خب برای چی رفتم اونو دیسپیوت کردم؟ هیچ رفتی به خودکست نداشت، رفت بودیم جو. پس من فقط رفتم شما یه اینا رو کامنت و اینا رو گفتی، یه کسی هست اخیرا من میبینم توی یوتیوب کامنت های خیلی جالبی میذاره، خیلی معنادار و طولانی، که من اونایی که میخونم مثلا خوشم میاد و قلب میذارم. یوزرنیمشون رو به فرزاد گفتم کامنتاشون رو بیارن بخونن، ولی اون که هفته پیش نوشته بودی. آره چند تا چندین تا کامنت من همه رو خوندم. خب خواستم ازشون تشکر کنم. در مورد چیا میگفتن؟ مرتبط به اپیزودها. آره آره مرتبط با اپیزود، مثلا کامنت طولانی کاتگولوف و خیلی جا. کامنت های غیر مرتبطتون رو من میخونم دوست. نه من همه کامنت های یوتیوب رو میخونم. پذیرای آره همه رو من میخونم. اینو ما پذیرای همه نوع کامنتی هست. چرا نیست؟ چرا نیست؟ هست؟ پیدا نمی کنم اون اسکرین شات رو. اسکرین بود. ولی دمتون گرم دیگه. من میخوام اپیزود یواشاش بیام. آره آره. حرفی ندارید برای گفتن. دوربین. هست. به قیافت نمیخوره. نه جدی نیست. واقعا نیست. بی‌ناموس. نه ولی تازه. ولی تازه است. خب حالا دیگه. من دیگه میبندم دیگه. دمتون گرم که این چند مدت به ما نگاه کردید. شنیدید. شنیدید. نظر دادید. خودکست رو با ما کمک کردید و ساختید. به ما کمک کردید توی بعضی از تصمیم‌های زندگیمون. اگر که ما به شما کمک کردیم و تصمیم اشتباهی گرفتین، همینجا ازتون معذرت می‌خوایم. دمتون گرم دیگه. خودمون رو بهتر بشناسیم. آره واقعا تلاش کنیم. تلاش کنیم خودمون رو بهتر بشناسیم. هنوزم داریم تلاش می‌کنیم. هنوزم به نتیجه نرسیدیم. دمتون گرم. مرسی که با ما بودید. تا اپیزود دیگه فعلا خدافظ. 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 زن زندگی آزادی. Peace out.